بازمورو جی تقدیم میکند. یکشم نغز میشود برای دامادی سالونی خرم همیش پلانه که نغز میبینه داماد سالونی هم نغز میبینه آخی خشتا بندی رحمتی میگفت که این مردک همی اوش پلوه که خود مردک با قوت میشه همیانو پرشیده بیده اینه خدا بشکره همی صبح ساره چقدر میپره بخیر باشن. سلام علیکم. بیا دخترم نه وقت قدی داماد یاد کردی سبرم بیا. اوه چه جونه اینه بچم اینه برای خطاب محکم کردم. اینه هم برای شما اینجا رنگ درود نیست. اوچه جون این سهر شدو ای دوموتون داره که نیست. دختر جان خیر شد یکان کارش قطعی رفتگیست تا تمامی وقتی پخته میشید کجادهی و پل نموچی نی اوچه جون وای خیلی نبود شد یکان معشوقه افتگیست توبه چی افته است؟ خدا بگیره گوشای کری و چطور بلندتر گپ زن آخی دختر جان معشوقه لوبوونیتسا میگم افتگیست. چی میگوی؟ ربونیتsa افته؟ ها ربونیتسا انا بعد میشه ولی لوبوونیتسا. ای دخترم تاجیکی گپ زن نمیفهم چی میگو. توجیکی هم میگم دوموتون شب نبود یکون معشوقه این یکون زنی دیگری پیدا کرده خدولم جمعش خوشم میمکیدم. نه خود تو بر این زنی 4 کس میدیدگی را با چشم ابروی زیبا مونده یگان لیوبونیتسا بروا میدونی که این میجه و قشته کجا ای خدای وقتی قدم بودی فقط اوتت کاوک میورد گوشتی کاوک خورده اینا نتیجه گفتی که پول خد اینا رزولتت همینه طریق قششی جان مید بخیراجی 7 مملکت میارزه مردم چه قدرچی میدارو کی اوچه جون مون این گپورا دوموتون عنیق مشوقه افته شب نبود. در فکری بد نکن شوهر مشوقه افته لیوبونیتسا افته گمونی بد آدم نمیکنه نخواهم که گمونی بد کنی در باره همی دامادم بانکو دای سر شما نه شاید شوت ماشین زده با شاخه دست پاش شکسته و در وزنی خونه این خیلی فکر کاخی مای عزیزم آیا این راست است که من کتبانی بهترینم و این راست است که چشمون شهلا و ابروان زیبایم با تو بینهایت پیسند است. حاضر عزیزم آیا راست است که من را دیدم برابر عاشق شیدای من شدی و در آرزوی دوباره داری من سوختی باری چوریا باری کنگینا همی هاگی دیری سجنا. عزیزم آیا راست است که خودم مثل گل لبانم مثل گل صدایم مثل بلبل است آیا همین راست است؟ لنجا عزیزم تو میخوای بگویی که دستانی من بسیار نازکند و هرگاه که با تو خوراکی با مزه میپزم تو میخوای دستانی من رو ببوسی میدم.
عزیزم من میدونم تو گفتنی هستی که من لباس زیبم و صاحب جمال و تو تنها مرا دوست میداری همین طبعا عزیزم البته تو تمام دنیا رو گشته ای بسیار زنهای زیبا رو هم دیده ای اما من میدونم که تو گفتنی هستی که من تماما دیگرم خدایا چقدر من تو رو دوست میدارم هرگاهی که تو به من چنین سخنانی شاعرانه میگی جوان وقت و جهان آرا یه زن جمال و زینتی دنیای ای زن هی ای زن بینی خشنگی ای زن بینی حالا ای در زن را حاجت برایش نباشد که خطر تا بپا آرای به سلام بگیرین به السلام علیکم میبخشین همیز کیلوی سیبوتون چند پولی است؟ این همیز سه پیش بزرگی برای اختان یا بوسا من بیشوخی دیگه کیلوشون چند پولی؟ همین مردک باری یا بوسا این همیز کیلو همیز سه پیش بزرگی انیق؟ یا که شما زنی شویه بینه در هم خیلی نرخ میمونید یعنی یا بوسا هم یا بوسا بودن این همه 100 کیلو سه دارو سر قیصر همین با بوسا را شد خیلی باشد من به 5 کیلو سیب برکشم چند کیلو؟ 5 کیلو؟ جانانی زن 5 کیلو بوسا 5 بوسا برای نه خوب باشم اون دیسا اینه مرحمت سلامت باشد لطفی بکن سلامت باشد 5 کیلو سه 5 بوسا بیبی جون ماما جون شیرین بیاید این کس خطی حسابی کنید رشد کنید سلامت باشید چی؟ السلام علیکم مایم تشنه بوسه و نوازیش مردن مسافت 17 سال شد است که لبا یگام لبه ندیده است زلفت بالا زدم بوسه به شبها زدم هر دل لبت گل نمود بوسه به گلها زدم بیا جانی شیرین این حسابی و رشاد ای لبای ما ابرا و سه ابرا من برای حال خودم میخندم برای کلغاز خودم مادامی که کاتبی رایکام گفت اینا ما با تمام کلغازشان همین کار اجرا میکنیم پلانی پخته بود میشد بله پرسیش از ماست فراس مینیا پخته مادم رئیس تر چی میگو؟ همینجا برای امضا رئیس اینا اینجا دکیره امضا موندن در کار بود هم دامنی فقط امضا دامنند اینجا را امضا کو اونجا را امضا کو اینجا را امضا کو اونجا را گوش کو همین اویدی همین سرگرانومی کلخوز گفتم بیار حجت های همین کیرا انا بچه عبدالزاده را زو چسکه برای حاصلاتا بسیار جوانی با غیرت متخصص پسانیست کار کشار میکنمی رزین کاری سواله او رئیس خیلی بچه خوبه زو چسکه انا سال پلان نبود که چسکهش ای سال حاصلش بد نیست نه که رئیس راست دیگر یک چی داره یک کم تنک همین متخصص خوبه یک رئیس همین ایجت اخلاق و انتظامش او قدر اکید خوب نیست میگن گپ زن شاد روشن گپ بگو اکید خیلی خلاص قطع کوتاه گپ رئیس که کم کم چی میکند اما بچه
می نوشد الکلیک خیلی میگه بادی تا نباشد خب پدر شکای سفرالی چندین سال لسخوز بود تمام که پشتر لسخوز نبود همین سردار لسخوز نچند لسخوز همین جنگل همه را آباد کرد پیسته و بادام و چرماسون خیلی باید نباشد اگه رئیس باید گفتم بود با پگر نگه که نگفتی نمی کم بودی و را گپا کم کن دعوت که من خیلی صحبت میکنم ولی چه معلوم کردن در کورنگی که الکلیک تو یو تو نکه امو یک گفتم بود در پیش نگذاشتیم بو پگر بو نگه که نگفتیم برای خب رئیس من خیلی صحبت بزنم خب دعوتش میکنم بیا رئیس دعوت کرده بین خوب کردی اومدی عبدالزاده خوب کردی آفرین رحمت کرو در اوچسکه برای اصلیت نازای میدونم حادثه تشویشی وقتی حاصل خون داریه اما مسئولیتی خیلی در کار بود با خطا نکنم خیلی فاکولتیتی اگرافاک اینستیتوت خواجه اقتصاد سلخوز تمام کردگی ولی رئیس سلخوز اگرانوفاک خیلی باشه یا برای سری مقصد میایی همین ساحه پختکاری در ما بونده پا میلنگه در نتیجه چی؟ حسین ناکی ما مخصوصا زیرات پخته درست بله بلدوانا رقبیت را بریم نیوید پسته برای همین تر دعوت کردم که فکرات و مسئولیتات را بفهمم در همین چی مسئولیت رئیس راست گپ شما جانی گپ گفتین آخی گپ زنم گپ میشوم آخی این خیلی کار و مناسبت با زمین تنها مرانی بلکه تمام همین کلخوشیانی ما را با تشویش آوردگی خوش گپ زن آفرین گپ زن روی راست گپ زن رئیس یا دقت کنید ما باید همه از روزهای اول هم بهار که برای کشتی پختم همین روزها را ثمراناک استفاده می‌بردیم راست میگوی بله رئیس من چندین بار اگرانم را گفتم چندین بار تاکید کردم گفتم اکای سرگرانم خیلی ما هم کسبیم لیکن زمین را تیار کردن لازم بود یک قدر تکنیکا داریم زمین را یک گوش که یک لحظه بس که ما یک چیره نمود همین روز راست دیگه روزی خشتمان من همین یک آدمی با تای دیرم نیفتم خودت که کارات نازای خودت قطعی بیام نه که تیگم تا دام دادم گفتم چندین بار با سرگرانم گفتم میاکا همین زمین رو باید تیار کردن بر کار بود هم پیش از اون که شما کشت میکنیم این قدر تکنیکا داریم خیلی زمین گفتم یک بار نگاه نکردی آخه این قدر پشت شطور بارین از ریشه ها توزه کردن در کار بود خیلی زمین باید هموار باشد خیلی در روی کلوخ پختکش کرده میشه رئیس خودتون فکر کنید هی برای سلامتیشون همه خیلی کارات دام دادن راست میگی بیا کلاتت خب رئیس چیکنکر را بگیریم همین چیکنکر دیر تو باید 10 میلیون تمام میکردیم من در چسکای خودم همین کارا کردم تا 10 میلیون تمام کردم رئیس همون در زمینای دیگری کلخوز گفتم میاکای سرگرانم تو موی اوگوستا کشال دادی در نتیجه چی شد نه خدمت با چشم خدمت دیدی پخته 1.5 2 متر بلند شد و حاصلناکی ما باشد تماما فرامد پس شد در زمینای اونها آفرین گوش که لازم تا در که برای پیشروی همین کار ایشم برد و جوش شود ای رئیس جوش میشود خفه نشه رئیس و همین عبدالزاده میور نورما را میدانه خفه نشه رئیس اینی میخوای گفتنی دارم رحمت سلامت باشه چید رحمت خیلی برای کار موفقیت برای خود سلیم سلیم لبم ترم گوش میکنم گوش کن فرمان عبدالزاده را اوید به سرگرانم کلخوز من گلونی اگرانم کلخوز تعیین کردن میراری تز برو جورا رئیس هم خودرسان کردن بود مسئله مو برار عبدالزاده متخصص خوبه سپیسیالیست خوبه با گلونی که میورا نورما را میدونه برار چی تا رئیس برگردمت بهاری عالم میشد که فرصتی
مدن یارم میشد کی باشد و یاری من درآید خونه یا یک بوسه گیرم منم مدارم میشد السلام علیکم بابا. و علیکم سلام. در قدماتون جونم بابا. لباساتون نکشی. او بابا من برای چی لباس ها مکشم؟ در پیش پاتون برم بابا، من طبیبم. من خوبتر میدونم بری چی. خوش بابا در پیش پاتون برم چی درد عذابتون میتیا. ای بابا من شافیرم، کبور آوردم، شما ادریساتون رو بگید من برم خالیش کنم. ای خواب بند کند بابا، شما نگفتی که من شافیرم. الو گلو جون، پدرت اومد. دماغش چاق، نسترینش زور. حوزه سیب خورده شده است. اکن خدا رازگیش گیریم و فاتحه پدرت را گیریم و تو یکی شمای من بینم. خودت میدونی که پدرت عصبی. عصبی پدرکت خیر کن نمیدونم. دو مرچ آمدن خب پسی دروازه انتظار و ایرو هم دعوت میکنم. اول دیلی پدرت یابم بعد دو مرچ آمده دعوت میکنم. خدا معقول شود، خدا معقول دانده کن. مرش دختر جان وای گل روی یکی منی ولی ریانکا نوش من نوشیدم 4 تا من نشم. دتا جونش همون جوان آمد، جوانی که کی؟ گل به جانی دخترمون گفته بودند که همون معقول کرده است. کن همین جوانه اگر راضی باشید. چی مقصد و نیت؟ اگه مقصدش گل جان و همین جوان یعنی داماد شونده فاتحه شما گرفتنی. اگر راضی باشید توی یکم قرار تیم، چون که بیهوده نگفتند که پدر ریزا خدا ریزا. فهمو مالش روی بیادک بینیم داماد تو رو ما آدم خور نکو. فقط عصبی نشوید. یک تشه سیب قطی زده بوده دیگر همه خیل روی خانمان رو فراموش کرد. حاضر من دعوت میکنم فقط عصبی نشوید. دادا جانکش عصبی نشوید. خانه داری؟ لبه کاری خانه داری؟ نه ندارم. از بزرگان نظر کردن صاحبی خانه میشی. ماشین چی؟ ماشین داری؟ نه ندارم. از بزرگان یک نظر کردن یک دستگیری کردن صاحبی ماشین هم میشه. اقلا دیپلم معلومات داری؟ یگان هنر داری؟ نه ندارم. خیلی از بزرگان نظر کردن دستگیری کردن صاحبی معلومات هم میشیم، هنر هم میشیم، دیپلم هم میشیم. همه از بزرگان دکم نظر کردن. دادا جانکش من فطیر گرم پخته آوردم، نه وکک از تنور کندم. خیر دو مرچ ونده چی خیل معقول شد؟ جوانی بد نه جوانی بد نه. ورودی ما دا معقول شده سای ما را عزیز و بزرگا گفته سای. آفرین خان تا بزن.